چی دارین میبینین خاله؟ دخترم آلبوم عروسی تو و تارا رو. سلام علیکم مادر جون، خوبی؟ اینو ببینید چطور شده. به به، چقدر حنای دستت خوشگل شده. مگه نه؟ اگه به آرمان باشه تا قیام قیامتم میخواد دستم حنا باشه. راستش این کارا اصلا به آرمان نمیاد. مگه شما زوج تازه ازدواج کرده این؟ دختر جان این حرفا رو ولش کن. ببین من دارم آلبوم عروسی شما دوتا رو میبینم. وای خدا چقدر خوش گذشته بود. این خواننده که اومده بود خیلی صداش قشنگ بود. غزلای مهدی حسن رو چقدر زیبا خون. جشن رو خیلی با شکوه کرده بود. مراسم حنایی من بهتون خوش نگذشته بود؟ اونجا که خواننده خوبی آهنگ خوند. نه بابا دخترم، مراسم حنای تو که بیشتر از مراسم تارا خوش گذشت. همه چی خیلی خوب بود. اما خاله همیشه یه جوری میگین انگار خانواده تارا جشن خیلی بهتری برگزار کرده بودن. همون آلبومو داشتم تماشا میکردم. مادر جون آرمان داره زنگ میزنه، من حرف بزنم برمیگردم. باشه. ولی این آرمانو درک نمی‌کنم. همین الان تارا رو رسوند و رفت. انگار غیر از زنگ زدن به تارا کار دیگه ای نداره. و یکم فرهانه اصلا نمیدونه زنش زنده است یا مرده. اینجوری نگو، خیلی زشته. به هر حال خاله من میرم به کارای خونه برسم. تارا که قبل از 1 ساعت حرف زدنش تموم نمیشه. باشه درسته، برو. پسرم مثل شاهزاده ها شده. خدا بهش عمر طولانی بده. داری جایی میری؟ خب آرمان زنگ زده بود، میگفت که برای شب حاضر باش. مگه امروز روز خاصیه؟ امروز سالگرد ازدواجمونه دیگه. اونم میگفت هم برای شام بریم بیرون هم بریم فیلم ببینیم. این که خیلی خوبه. از خاله اجازه گرفتی؟ آره این ساری رو الان اتو بزنم بعدش میرم ازشون اجازه بگیرم. ای بابا چه نیازیه بپرسی؟ تصمیم شما زن و شوهره. هر کاری رو که نمیشه از مادر شوهر بپرسی. مادر بزرگ مخالفت نمیکنه، در ضمن بزرگمونه، باید ازش اجازه بگیریم مگه نه؟ اینم حرفیه. من دارم اتاقشون میرم، از قول تو هم اجازه میگیرم. تو برو راحت باش. خیلی ممنون، شما خیلی خوبی. راستش خاله داره دنبال داروی فشار خونش میگرده. تو اونو جایی نذاشتی؟ آره موقع تمیزکاری اونو گذاشتم توی آشپزخونه، اصلا فراموش کردم برش دارم. مادر جون چرا اومدین؟ من داشتم داروهاتون رو میآوردم. وای ببینم تو لباستو سوزوندی؟ چقدر بی احتیاطی تارا جون. تو چی کار کردی دختر؟ لباس گرونی بود. اما مادر تو جون هم عجیبی والا. اتو رو خاموش میکردی. وقتی شب این لباس رو نپوشی ممکنه آرمان اعصابش خورد بشه. منظورت چیه؟ خاله امروز سالگرد ازدواجشونه. این دوتا قراره شب برن جشن بگیرن. عجیبه والا. اما کسی به من چیزی نگفت. خاله از این موضوعات کوچیک چرا ناراحت میشین؟ الان وقت خوش گذروندنشونه. داروهامو بده من برم توی اتاقم. لباس به اون گرونی و سوزوندی. خاله رو که میشناسی، فشار خونش که بالا بره قرقر میکنه. اما من اینو نمیفهمم. خودم اتو رو خاموش کردم و رفتم، قشنگ یادمه، اما چطوری سوخت؟ ولش کن دیگه. حالا 100 تا لباس دیگه داری، اونا رو بپوش. تو هر لباسی بهت میاد.
خاله. فایدهش همینه که از فامیل خودت یکی رو عروس بیاری. حالا ببینید، پا تو درد داشت، من احساسش میکردم. گفتم الان زودی برم و پاهای خاله جونم رو ماساژ بدم. وقتی از غریبه عروس بیارین، اون این احساس رو نداره. این حس فقط برای نزدیکای خود آدم خاله، مگه نه؟ زرین جان عزیز دلم، تو که خون خودمی. بعد از فوت داداش امجد میدونم مامانت نصرت تو و کاظم و دست تنها و با شرایط خیلی سختی بزرگ کرد. اون زمان من اصلا نمیدونستم که تو وقتی بزرگ بشی من تو رو برای فرهان پسرم میگیرم، اما تارا هم دختر بدی نیست. فقط یه ذره نادونه. یه دختر بدون پدر و مادر رو اینقدر مسئولیت روی دوشش بذارم مناسب ندونستم، اما بازم اون خیلی از مسئولیت رو به عهده گرفته. آره بی خیال خاله، مگه تمام روزو چی کار میکنه؟ فقط گاهی وقتا آشپزخونه میره و برای شما غذای رژیمی درست میکنه و اونم که خوشمزه درست نمیکنه. خاله من دشمنش که نیستم، فقط وقتی شما رو ناراحت میبینم نمیتونم تحمل کنم. خیلی براتون ناراحت میشم. نه خیر دخترم، من ناراحت نیستم. تو هم پاهامو ول کن. برو توی اتاق استراحت کن. دختر شیرینم. وای چه لباسای قشنگی، چه طرحهای قشنگی. به زری میگم از این دست لباسا 4-5 تا برام بخره و اینجا بیاره. مامان اینو ببین. چیا ببینم؟ چیا میخوای نشون بدی؟ مامان ببین این گوشی جدید اومده. به آبجی زرین بگو اینو برام بخره. همین چند وقت پیش این گوشی جدیدو برات خرید. همینی که الان تو دستته؟ مامان این که قدیمی شده، این مدلش جدید اومده، خیلی عالیه، بخرین دیگه. نمیگی برای مامان 2-3 دست لباس بخرم؟ همش به فکر ولخرجیای خودتی. وقتی پول در بیارم برات میخرم دیگه. نمیدونم اون روز کی میاد، اون روز خوشبخت وقتی تو پول در بیاری. خداوند از آبجیم راضی و خوشنود باشه که ماهیانه خرجیمونو میده. و اجاره مغازه باباتم میاد. با اون جمعاً میتونیم خرج زندگیمونو در بیاریم، وگرنه از گرسنگی میمردیم. باشه مامان، چرا دراماتیکش میکنی؟ فقط به آبجی زرین بگو یه مقدار پول بده. باشه درسته، من بهش میگم. شنیدم سیب قوت داره، به منم بدین یه ذره قوت بگیرم. وای پسر عزیزم، مامانت مگه مرده که پسر تو ضعیف بشی؟ یالا بیا. این چیه؟ بخور پسرم. الو، خدا رو شکر گوشی رو جواب دادین. از صبح دارم تماس میگیرم، یه بارم جواب ندادی. خیلی معذرت میخوام، یه جلسه مهمی داشتم، از صبح درگیر همونم. آرمانم داره کار میکنه، هر چقدرم سرش شلوغ باشه بازم روزی 10 بار به تارا زنگ میزنه. اما شما انگار نه انگار. الان وقت اینه که من و تو بیشتر نگران آینده‌مون باشیم و برنامه ریزی کنیم. من این کارا رو به خاطر تو میکنم دیگه، برای آینده بهتر خانوادت میکنم. از بس درگیر کارین حتی فراموش کردین امروز اولین سالگرد ازدواجمونه. وای خدای من، واقعا معذرت میخوام، من کلا فراموش کرده بودم، واقعا عذر میخوام. ببین من سر ساختمونم، دوباره باهات تماس میگیرم، باشه؟ خیلی خوب، فعلا. اما سالگرد آقا یه چیز دیگه نشون بدین، قشنگه اما آنقدرم قشنگ نیست. یه چیز دیگه نشون باشه میدم. ببینم. تو کل شهر نمیتونین پیداش کنین. واقعا؟ ببینید. واو، این خیلی فوق‌العاده است. چقدر به تارای عزیزم میاد. به این میگن هدیه خوب.
اینو برام بذارین کنار. ممنون. چقدر شد؟ سالگرد ازدواج تبریک خانوم آرمان. ممنون آقای آرمان. ولی این اون لباسی نیست که گفته بودم بپوشیش. آرمان، من میدونم که اون لباسو خیلی گرون خریدی و خیلی بهش علاقه داری، اما متاسفانه سوخت. فدای سرت عزیزم، با ارزش‌تر از تو که نیست. نگران نباش. پس این یعنی تو اصلا از من عصبانی نشدی نه؟ عصبانی؟ اونم به خاطر یه لباس؟ مگه میشه برای لباس سوخته از همچین خانم خوشگلی ناراحت بشم؟ این چیه؟ ببین. نخیر؟ بایستا. ددرا. من خودم اینو دستت میندازم. چقدر به دستت میاد و زیباترم شده. خوشت اومد؟ خیلی قشنگه. خیلی هم گرونه. بریم. وای خدایا، امروز چرا برام نحسی میبره؟ اول لباسم سوخت، الانم کفی کفشم خراب شده. حالا اینو چیکار کنم؟ چی شده؟ کفی صندلت جدا شده؟ حرف منو قبول کن و برنامه امشبو کنسل کن. چرا زنده داشت؟ از صبح تا الان همش کارت بد پیش میره. الانم بیرون میرین، یه وقت تصادفی چیزی نکنی. این چه حرفیه میزنی زنده داشت؟ اینا همش مزخرفاته. هیچ تصادفی قرار نیست بشه. همسر من کجاست؟ بیا اینجا. خب خانم، صندلات جدا شده؟ اینم چارش. پاهاتو ببینم. نه خیر، خودم میپوشم، بدش بده. نه خیر، پاهاتو دراز کن. بی خیال آرمان، من خودم میپوشم. من این کارو برات میکنم. یالا، آفرین. بیا. پاهای بعدی خانم. دیگه کف این صندلت هیچ وقت جدا نمیشه. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم. امروزم با چشمای خودم دیدم. این زنجلیلی نیست، بلکه عشقه. بریم. خدا نگهدار. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा